درود عرض میکنیم دوستان عزیز و ارجمند. برنامه فضا است و برنامه امروزه ما با یک ترانه خیلی جذابی ژانر مقام آغاز گردید و مهمانان امروزه برنامه فضا هنرمندان انسامبل چشمخومی شعبه فرهنگی شهر ترسونزاده هستند که من ایشان را خیر مقدم میگویم. اینجا هنرمند مردمی تاجیکستان دوران گلمرادوف در نزد من نشستند و همچنین راهبر انسامبل بدیعی جمعه‌بوی شریفوف هستند و اینچنین یک نفر آوازخوان انسامبل مذکور پولاد دولت در اینجا نشستند که من کل ایشان را خیر مقدم میگم و همچنین مطربان چیره‌دسته که امروز برنامه ما را با همین سازهای زیبایشان باز هم زیباتر خواهند کرد. شما را خوش آمدید میگویم. انسامبل چشمخومی بخش فرهنگی شهر ترسونزاده است. سال 2001 تأسیس یافته است بعد از آنکه که چشمخوم در جمهوری تاجیکستان مقام دولتی گرفت از جانب پیشوای ملت و در تمام منطقه های تاجیکستان انسامبل های مقام تأسیس داشتند که یکی از همین گونه انسامبل ها انسامبل چشمخوم شهر ترسونزاده است و همچنین در نزد انسامبل مکتب استاد شاگردی است که نورسان آمده از استادان درس میگیرند، درس مقام میگیرند و همین نازکی‌های همین ژانر رو از خود می نمایند. من شما را خوش آمدید میگویم و میخواستم بدونم که هنگام تأسیس دادن چه دشواری ها داشتید و عموما فضای کاری شما چگونه بود؟ رحمت، هر یک کاری که سر میکنید البته دشواری ها میشه. همچنین ما هم خیلی که سر کردیم 2001 دشواری ها بود. وقت هم راهبر انسامبل شما بود شما تعیین شد؟ خیلی من همین دشواری ها نگاه نکرده تا امروزه فعالیت دارن. قبلا اون نفرانی که بیشتر ژانر مقام میخوندن و من در همین ژانر مهارت داشتن چیکار میکردن؟ چگونه فعالیت خودش رو برای مونده بودن در همین بخش فرهنگی شما؟ اون وقت که انسامبل نبود. البته همین شاگردا هر یک دیگر ژانر هم بود، دیگر ژانر فعالیت میکردن. 2001 ما یک تحولات شد. البته خیلی شد. خیلی که شما گفتید جدا کرده گرفتیم هر یک هنرمندا خطید مصلحت کرده کنی کدام ژانر مقام به مثال که آوازش چه خیلی جدا کرده گرفته فعالیت برده ایستاده ما دوازده. سخت بود فکر میکنم در اول اونایی که حالا مثلا نازکی‌های این ژانر رو بلد نیستند و همچنین یک بار از یک ژانر دیگر به ژانر کلاسیک گذاشتن که خیلی سخت است. البته فکر میکنم برای آنها رو تربیت کردن، برای یک راهی درست راهنمایی ساختن و همچنین آنها رو به همین ژانر مطابق کردن فکر میکنم کاری سخت بود. البته حاضر خیلی که گفتید هر یک کار سرشویش دشواری میشود. نه من حاضر تا حاضر فعالیت کرده ایستادیم و تا جایی که میدونم در همه همون چاره‌بینی‌هایی که در خود شهر ترسونزاده و من در منطقه وادی ایسار برگزار می شود هنرمندان شما فعال هستند؟ بله، در تمام چاره‌بینی ها در تمام فستیوال آزمون ها انسامبل فعال است. بعد راستی برنامه شما برنامه بسیار خوب است که زنده همه برنامه میکنن. در یکی از برنامه شما مهمانان در همینجا چشمخوم خوانی کردند و در اونجا نفر غیجک نواخت و نفر دیگر گفت که غیر از غیجک نواختن پرسید با چی هنر دارد؟ گفت سرود میخواند. من میدید که شما استاد با سوال دادید که در دوره‌ای که نو مثلا تأسیس یافت انسامبل چه خیلی شما کارگرا را جمع کردید. من همین نفرایی که میدیم مطربایی که در همینجا نشستن الکی استادان که همان وقت جوان بودن و مثلا کار فعالیت میکنن و هر یکی هم مینوازند هم سرود میخونند هم اجرا میکنند. نه تنها یک اسبابی که دو سه اسباب مینوازند و اینچنین از مکتب دوران گلمرادوف چشمخوم آموختن و اینچنین چشمخوم خوانی میکنن. و باز چی دستاویز داره؟ چی ترانه پیشنهاد میشود؟ حاضر پولاد دولتوف سرود دوگو اجرا کردن. درباره ایشان قصه کنید که چگونه به این انسامبل شما مایل کردن؟ این کس اولا بار استاد همه همینجا بهش نشستگی ها از روز تأسیس انسامبل البته از یکم روز خواهد ما به این کس یک جایه فعالیت دارن. نصیب من حاضر خودشون مرحمت بفرمایید.
گفتی به ما کی آن گلی رخسار نازک است سر تا به پای نهلی قدیم یار نازک است هرچند گفتگوی تو بسیار نازک است کم گوی سخن کی خاطری یار نازک است کم گوی سخن کی خاطری دلدار نازک است یارم باری گوهر نمی کشد این تار نازک است همدم یارم مطرب صدای نغمه و دیری چی میدی یارم تکلیفی من به باقی ریا هیچ میدی جانم دم نمیدون آلی نصری چی میدی جانم ساقی تو من به جامی برو دری چی میدی یارم مردمی بیمار نازک است همدم یارم جانم اسیر ملامت دوستان ارجمند برنامه را ادامه میدهیم. یادآور میشویم که هنرمندان انسامبل شش مقامی بخش فرهنگ شهر ترسونزاده به برنامه امروز ما تشریف آوردند و باز هم شما شاهد اجرای یک ترانه زیبا گشتید. من به شما سپاس میگویم که واقعا ترانه
شیرین را پیشنهادی ما کردید و ژانر مقام یکی از سخت‌ترین و مشکل‌ترین ژانرهای عنعنوی ملی ماست که کم کسان به این رو میارند و من میخواستم بدونم که جوانان چقدر میل دارند و نزد شما میآیند، چقدر به آنها کمک میرسید. اون من چگونه هستم این مکتبی استاد شاگردی؟ اصلا در شهری ترسونزاده در انسامبل ما در طول من 22 سال فعالیتی هستی دارد استاد به شاگرد آمد و امروز هم هستند جوانان. حتی سال 2019 من گلمراد خویبردیев шогирдашон як духтарак аз ансамбли мо тайёр карданд. устод ҷои аввалро дар тоҷикистон ватани азизи ман ҷои аввалро гирифт ва дигар ҷавонон мана абдурауф дар инҷа нишаста хатм кардаи консерваторияи миллӣ ки ин нафарам аз оғони кӯдакӣ дар ҳамин ансамбл сурудхонӣ мекард, дар овози тилло дар он ҷо ҷои аввалро гирифт. با مکتب موسیقی همکاری زیاد داره؟ البته مکتب موسیقی خطی و هست از کارمندانی مثلا انسامبل شما کسی هست که اونجا درس میده؟ اونجا بعد من یکی از شاگردای من گلمراد جان خدای بردی چند سال یا 10 سال زیاد میشد همینجا با درس میدید. چند نفری که دختر بچه ها کنسرватория داخل شدن، اینستیتوت سنت داخل شدن، بسیارن 10 15 20 نفری حالی تحصیل دارم بسیارش. ما علاقه زیاد داریم. بغیر از همین خود شهر ترنزاده شما سفرهای دیگر داشتید؟ سفرهای ما یکی جمهوری افغانستان بود. سیستم افغانستان. کدام سال؟ 2000 فکرم یا 10 بود می 9 بود می. بعد جمهوری ازبکستان ترمزبا بود. دو سه سفری باید هنری داشتیم. خب واقعا سفرهای هنری هنرمندان رو پخته میکنند همین طور. البته آنها تجربه زیاد میگیرند. همکاریاتون چگونه است با دیگر انسامبل ها؟ همکاری ها البته همصحبت هر وقت یکدیگر خطی. با کدام انسامبل همکاری میکنید اصلا؟ انسامبل خودی فرهنگ با یک دو سه انسامبل هست. با انسامبل های مقام کشور چی؟ مثلا انسامبل چشم خود بنوی فضلین شهابوف. البته ما علاقه زیاد داریم. چند انسامبلی که در تاجیکستان فعالیت میکنند هر یک تاش خطی ما علاقه خوجند خطی دیگر من همین فضلین شهابوف. تشکر. و دستور عمل شما چی است؟ من ترانه ها رو از کجا پیدا میکنید؟ البته ما کتاب داریم. اینجا هست یک کتابی شش مقام که فکر میکنم که اکثر سرودهایی که اجرا میکنید از اینجا هست چون برشته ادوار در آورده شده است و این کتاب یک دستور عملی خیلی خوبی است برای اون نفرانی که با ژانر مقام میل دارن و من ژانر مقام رو پیشه کردن که اینجا مثلا همه ترانه های گذشتگان ما، همه اون ترانه هایی که در گذشته هنرمندانی معروفی ژانر شش مقام اجرا کردن در اینجا هست و بغیر از این هستن نفرانی که آهنگ ایجاد میکنن در همین ژانر. در ژانر موسیقی اصلا اون چیزی که مثلا از استادای ما همین شش مقام نوتا برداری شدگی است و اصلا همون کار کرد میکنن و هست رویه های مقام بله در رویه مقام هستن مثلا در این چیز فقط استاد من استاد دوران گلمرادوف و دیگر استاد هستن که در همین رویه مقام و همین مانند آهنگای ایجاد میکنن تا اون کلاسیکا آهنگای ایجاد میکنن بسیار هستن. مثلا خیلی گفتم که همینو هم مینوازن میخونن از غزل‌های کلاسیکون گرفته بیدیل زیبونیسو مثلا گرفته در رویه مقام آهنگ ایجاد میکنن در خود انسان. تشکر. و باز چی ترانه پیشنهادی ما خواهد شد؟ میخواستم به یک سرود از نقیب خان طغرالی احراری که قوچی نور نام دارد پیشکش کنم بعدا. خب میزرابی دیگر قانون عشقت ساز میکردم
به میزرابی دیگر قانون عشقت ساز میکردم نوایی پردهی گشا خد شهناز میکردم نوایی پردهی گشا خد شهناز میکردم چو مرغی بی پر و بالم من از افتادگی لیکن و سویت بی توقف چون نگه پرواز میکردم آه یاری نازنینم ای من از جانی شما گردم آه یاری نازنینم ای من از جانی شما گردم و محزینم سوی کلبه من می خیرامیدی آی آی نازنینم و راحت پرده های دی در پایم راز میکردم آه یاری نازنینم ای من از جانی شما گردم آه یاری نازنینم ای من از جانی شما گردم اگر در خواب میدیدم مناگتی لیلی هزار جامی مجنون را و یک آواز میکردم خوشا از میسره سلطان یارنگیز سخن تورم نازنینم تو میرفتی و من شوری قیامت ساز میکردم آه یاری نازنینم ای من از جانی شما گردم آه یاری نازنینم ای من از جانی شما گردم تشکر زیاد جمعه باش. واقعا این ترانه را خیلی زیبا
اجرا کردید. شما ختم کرده کنسرواتور هستید؟ بله بله. سالی 2007 سال کنسرواتوری ملی جمهوری تاجیکستان به نام طرفخوجا ستارов ختم کردیم که آوازخوانی انعنوی. قبلا با انسامبل رابطه داشتید؟ نه، من قبلا راستی گپ من در دیگر ناحیه تولد شدم. بعد ختم کنسرواتوری ملی بعد فعالیت سر کردیم در انسامبل شش مقام در شهر ترسنوزاده با راهبری استاد دوران گلمرادوف. خود شما چی استاد؟ من در همین جاده شش مقام راه بلد و راهنمای شما کی بود؟ استاد ما برنا اسحاقова بود. در دست اون کس ما تحصیل گرفتیم. اون وقت دانشکده صنعت بود. دانشکده صنعت بود. همکورسان شما کی بودن استاد؟ همکورسان ما امروز از اونایی که با شما تحصیل کردن فعالیت میکنن در این سمت؟ البته و یا خرسان ظریف و حیاتای مومین و بسیاری فعالیت دارد و یا همشون. خن روانشاد برنا اسحاقова برای تربیه یک نسلی بسیار قوی ژانر شش مقام خیلی دست دارن و خیلی نفران از مکتب ایشان گذاشتن و این ژانر رو از خود نمودن و امروز نیز برای شاگردان خود همین انعنه را ادامه میدهند، تلاش میکنن و عموما بسیار بودن شاگردانتون، عموما حساب دارن از اونایی که به آنها کمک کردید و به نزد شما می اومدن. بسیاران البته تا حاضر ما کمک میتیم. حالی ما البته وای نداریم همه آوردن با ما حالی نیت کردیم چهار کس و یا می بیاریم حالی میخونن معرفی میکنن. البته نیت داریم همه خیلی. واقعا نقشه ها چی است؟ نقشه ها البته ژانر شش مقام بسیارتر همین جوانای جلب کردن آینده و من البته مملکت ما تینجی امانی است. کوشش داریم که بسیارتر همین هنرمندا بسیار. تشکر زیاد و من شما رو بار دیگر خوش آمدید میگم. واقعا از اونی که شما در برنامه امروزه فضا اشتراک کردید و ترانه های جذابتان را پیشنهاد کردید ما لذت بردیم. بیننده نیست باور دارم که از این ترانه ها لذت برد و همینجا به انتهای برنامه رسیدیم. در انتها چی پیشنهاد می شود؟ رخسار خدای بردی و معرفی میکند. البته من چی ترانه را اجرا میکنن؟ مفر مغلچه سیگا. خب تشکر. و دوستان ارجمند به انتهای برنامه امروزه فضا هم رسیدیم. برای شما یک روزگاری خوش و آسوده را تمنا داریم و از شنیدن این ترانه نیز لذت ببرید. ای روی تو شمی پاک بازان زلفی تو کمند سرفرازان. ای روی تو شمی پاک بازان زلفی تو کمند سرفرازان. او شاخ بروی همچو ماهت چون شمع آفتاب نازان. او شاخ بروی همچو ماهت چون شمع آفتاب نازان. از شوقی روحت چراغی گردون چون شمع همه رود گدازان. از شوقی روحت چراغی گردون چون شمع همه رود گدازان. تفسیفی روحت کند دایی در پرده حسن دل نوازان. تفسیفی روحت کند دایی در پرده حسن دل نوازان. ای دل بری ماه روی تناز برو قضی جمال خود برانداز.